این ویدیو در مورد محمد رضا شاه پهلوی، آخرین شاه از دودمان 53 ساله پهلوی، دودمانی که پایه‌گذارش رضا شاه با 16 سال پادشاهی. تو ماجرای جنگ جهانی دوم این بار تو سال 1318 یعنی 9 شهریور 1318 بریتانیا که جزء متفقین بود یه التیماتومی رو به رضا شاه میده و از اون میخواد که خیلی آروم و بی سر و صدا کنار بکشه، یعنی به نفع پسرش کنار بکشه. رضا شاه هم بالاجبار کنار کشیده شد و تبعید شد به آفریقای جنوبی. تو مستند رضا شاه بهش کامل پرداختیم. اگر ندیدید حتما اون قسمت رو ببینید که مکمل این قسمت. گفتیم که 9 شهریور 1318 جنگ جهانی کلید خورد. تو 20 شهریور هم رسما دوران سلطنت رضا شاه تمام و پهلوی دوم یعنی محمد رضا شاه شروع شد. محمد رضا شاه با کمک محمد علی فروغی آخرین نخست وزیر رضا شاه و با رأی مجلس شورای ملی در جهت حفظ تمامیت ارضی ایران به سلطنت رسید. اونم تو زمانی که شمال ایران دست شوروی، جنوب ایران هم دست انگلیس بود. شاه جوان و بی تجربه و تجربه خاصی هم از سیاست نداره. قدرت نظامی هم نداره. کشور هم تو اون برهه زمانی تو دست اشغال چندین ابرقدرت جهانی. تو بهمن ماه همون سال چند تا از مردهای قدرتمند اون زمان یعنی ژوزف استالین، وینستون چرچیل و فرانکلین روزولت برای شرکت تو کنفرانس تهران به ایران اومدن و تو سفارت خودشون اقامت کردند و میزبانی محمد رضا شاه رو قبول نکردند و این تحقیری بود برای شاه جوان در همون ابتدای کار. تو این جمع فقط استالین بود که به دیدار شاه جوان رفت و محمد رضا شاه مجبور شد که برای ملاقات با چرچیل و روزولت به سفارت شوروی بره. قشنگ تو این تصویر معلومه که شاه چقدر عمیق ناراحته و این تحقیر چقدر براش گرون تموم شده. طبق توافقی که تو کنفرانس گفته شد و حرفی که زده شده بود، قرار شد که نیروهای اشغالگر حداکثر تا 6 ماه خاک ایران رو ترک کنند. انگلستان این کارو کرد ولی شوروی اقدامی نکرد. انگار که استالین بعدش نمیومد که شمال ایران دستش باشه تا بعد بتونه ضمیمه خاک خودش کنه و کم کم خودش رو به آبهای گرم خلیج فارس برسونه. اینجاست که نقش یک ناجی به بازی باز میشه. اون ناجی قوام السلطنه است.
یک سیاستمدار خبره در ایران عصر قاجار و پهلوی بود. قوام السلطنه 5 بار به عنوان نخست وزیر ایران فعالیت میکرد. پس از تشکیل دولت قوام السلطنه، اون در رأس این هیئت بلند مرتبه برای حل این اختلافات و جریانات به مسکو سفر کرد. به مسکو، پایتخت روسیه، سفر کرد تا بتونه مستقیم با استالین وارد مذاکره بشه. هدف قوام خروج استالین و نیروهای شوروی از خاک ایران بود. ولی استالین هیچ جور راضی نمیشد که تا امتیاز نفت شمال ایران رو نگرفته پا پیش بکشه. قوام که یک سیاستمدار کارکشته بود، اومد و یه سیاست خیلی خوبی رو پیش گرفت. اولین کارش این بود که اومد برای انتخاب افراد کابینه‌اش از افراد حزب توده و افرادی که به شوروی خیلی نزدیک بودن انتخاب کرد تا بتونه اعتماد روس‌ها رو جلب کنه. بعد هم اومد و تو همون مذاکراتی که با استالین داشت گفت که من هیچ مشکلی با دادن امتیاز نفت شمال به شما ندارم، ولی این امتیاز 2 شرط داره. شرطش هم اینه که اول باید نیروهاتون رو از کشور خارج بکنید و شرط دوم هم اینه که با توجه به مسائل قانونی و بسته بودن دست من برای این امتیاز باید مجلس ایران این امتیاز رو تایید کنه. استالین شروط رو چشم بسته پذیرفت. حالا چرا قبول کرد؟ چرا که تو همون مجلس ایران هم آدم‌هایی رو داشت که بتونه این امتیاز رو به تصویب برسونه. خلاصه شوروی و استالین از این لحاظ هم خیالشون راحت بود. اما نکته جالب ماجرا این بود که عمر مجلس رو به پایان بود و روس‌ها از این خبر آگاه نبودن و به این فکر نکرده بودن. در طرف دیگه قوام اومد و از روس‌ها به علت اشغال خاک ایران به سازمان ملل شکایت کرد تا بتونه از طریق سازمان ملل هم روسیه رو تحت فشار بذاره. سازمان ملل و سایر کشورهای بزرگ مثل آمریکا و انگلیس از ایران حمایت کردند، چرا که میخواستن جلوی پیشروی شوروی رو بگیرن. چرا که شوروی تو جنگ جهانی دوم پیروز شده بود و غنیمت زیادی به دست آورده بود و تشنه خاک ایران و رسیدن به آبهای گرم بود. از سازمان ملل اومد و از ایران حمایت کرد و تا اینجای کار دست بالاتر دست قوام السلطنه است. در کل این قرارداد بین ایران و روسیه بسته شد. قراردادی با عنوان قوام ساچیکوف که طی اون قرارداد قرار شد تا روسیه نیروهاش رو از ایران خارج کنه و دیگه حق دخالت تو امور داخلی ایران رو نداشته باشه. در طرف مقابل هم قوام قول داد که امتیاز نفت شمال رو به صورت 50-50 بین روسیه و ایران تقسیم کنه و با آغاز دوره جدید شورای ملی این شرکت بتونه شروع به کار کنه. با این کار دیگه دست روس‌ها از خاک ایران کوتاه شده بود و همین که جدایی طلب‌های آذربایجان و کردستان دیگه حامی نداشتن و تنها شده بودند و در اینجا بود که ارتش ایران به رهبری رزم آرا و سایر چهره‌ها وارد آذربایجان شدند و حزب دموکرات آذربایجان سقوط کرد و سید جعفر پیشوری هم متواری شد. با سقوط آذربایجان جمهوری مهاباد هم خود به خود متلاشی شد و تمام سران جدایی طلب از ایران فرار کردند. به مناسبت این پیروزی 21 آذر رو تو تقویم رسمی ایران به روز ارتش نامگذاری کردند. در انتخابات مجلس شورای ملی جدید احمد قوام اجازه نداد هیچ فرد وابسته به شوروی در این مجلس رأی بیاره و با این کارش خیال خودش رو از عدم تصویب این قرارداد، یعنی قرارداد قوام ساچیکوف، راحت کرد.
محمد علی شاه برکنار شده و رسیده دست آخرین وارث قاجار، یعنی احمد شاه. اینجاست که اهمیت نفت داره خیلی بیشتر و بیشتر میشه، علل خصوص برای بریتانیا، و کم کم داره زمزمه های جنگ بزرگ به گوش میرسه. خلاصه جنگ بزرگ تو سال 1914 کلید خورد. تو این جنگ ایران تقسیم شد، امپراتوری عثمانی متلاشی شد و بریتانیا شده دست بالای این جنگ. وثوق الدوله اومده سر کار و یه قراردادی رو هم بسته، قرارداد 1919 یا 1919 که مخالف سر زیاده و بعد هم که هوا شد. خلاصه گذشت 2 سالی و شد سال 1921. رضاخان اومده سر کار، رفته بساط شیخ خزعل رو جمع کرده، اون امنیتی رو که انگلیسی ها میخواستن رو درست کرده. بعد هم رضاخان شد رضا شاه و رسما قاجار تموم شد. رضا شاه وقتی اومد سر کار، اومد اول کار گفت ما قرارداد استعماری قاجارها رو قبول نداریم و باید قراردادها جدید بشه و باید با دولت جدید ایران مذاکرات بشه که سهم ایران کمه و ما بیشتر میخوایم و از این حرفا. خلاصه تیمورتاش از طرف رضا شاه میره مذاکره، حرفاش رو هم مطرح میکنه، ولی صحبت‌ها به جای نمیرسه. یه سری ناآرامی ها تو ایران شکل گرفته، بورس نیویورک سقوط کرده، در کل اوضاع ناآرومه و تا همین اوضاع ناآرومه که تیمورتاش رفته مذاکره کنه. هنوز از پول نفت ایران یه مبلغ علل حسابی به ایران میرسه و هنوز سهم دقیق ایران از نفت خودش معلوم نشده. خلاصه 32 سال از قرارداد دارسی میگذره. رضا شاه به تیمورتاش میگه که عرضه نداشتی بری اونجا و کارو جمع کنی و میگیره قرارداد دارسی رو میندازه تو بخاری و میسوزونه. کی؟ سال 1311 شمسی. عصرش هم خبر الغای این قرارداد رو میده. این اتفاق باعث اعتراض شرکت‌های انگلیسی شد و این کار رضا شاه رو غیر قانونی اعلام کردن و گفتن اگر این قرارداد دوباره درست نشه از شما تو دادگاه بین الملل شکایت میکنیم. این مسئله هم اصلاً به نفع ایران نبود، چرا که انگلیس تو عرصه جهانی دست بالا رو داشت. خلاصه یه سری مذاکراتی شکل گرفت، اونم تو ایران. فرستاده انگلیس اومد ایران تا با دولت ایران یه سری مذاکراتی بکنه، ولی با دولت ایران کاراش نشد. رضا شاه که دید فرستاده انگلیس یعنی سر جان کدمن داره جدی از ایران میره و کار هنوز به جایی نرسیده، میاد میگه بیا پیش من، بیا تا با هم یه سری صحبت ها بکنیم. خلاصه یه سری صحبت های خصوصی بین سر جان کدمن و رضا شاه صورت گرفت و با این صحبت ها بود که ورق برگشت. با وجود اینکه رضا شاه در برابر خواسته های انگلیس واکنش های شدید نشون میداد، این بار یک بار تغییر عقیده داده بود. قراردادی که طی اون 80% قلمرو نفتی انگلیس کم شده بود، ولی با وجود این انگلیس ناقلا اومده بود و تمام مناطق نفتی ایران رو بررسی کرده بود و نفت خیزترین نواحی رو صاحب شده بود. اسم نفت تو
سر جای کسی نشستن چه حالی داره. بعدم بلند میشه و میره سر جای خودش میشه. اصل سوم، فروش سهام کارخانجات دولتی به عنوان پشتوانه اصلاحات ارضی. اصل چهارم، سهیم کردن کارگران در سود کارخانه ها. اصل پنجم، دادن حق رأی به زنان و حقوق برابر سیاسی با مردان. اصل ششم هم ایجاد سپاه دانش. در سالهای بعد هم 13 اصل دیگه به این اصلها اضافه شد که شامل ایجاد سپاه بهداشت، ایجاد سپاه ترویج و آبادانی، ایجاد خانه‌های انصاف و شورای داوری، ملی کردن آب‌های کشور، نوسازی شهرها و روستاها، انقلاب اداری و انقلاب آموزشی، فروش سهام به کارکنان و واحدهای بزرگ صنعتی، مبارزه با تورم و گرانفروشی، تحصیلات رایگان و اجباری، تغذیه رایگان برای کودکان خردسال در دبستان، پوشش بیمه اجتماعی برای همگان و مبارزه با فساد و رشوه. همه اینها در قالب یک انقلاب و با عنوان انقلاب سفید اجرا شد. اما بحث برانگیزترین و مخوفترین نهاد حکومتی در بین مردم ساواک بود، سازمان اطلاعات و امنیت کشور. از سالهای 1335 تا 1357، یعنی نیمه دوم قرن 20، که هم مسئولیت داخلی رو بر عهده داشت هم خارجی، و به مدت 22 سال هم نبض امنیت داخلی و اطلاعات خارجی ایران رو تو دستش داشت. اولین رئیس ساواک تیمور بختیار بود، افسری شجاع و جسور و مردی لوتی و باگذشت که مردم اون رو وطن پرست واقعی میدونستند. بعد هم که به اتهام خیانت به کشور به اعدام غیابی محکوم شد و بعد توسط مأموران ساواک در عراق در حالی که مشغول شکار بود به قتل رسید. در مورد ساواک و اینکه چجوری کار میکرد، چند تا اداره داشت، چه نوع شخصیت هایی رو داشت، توی یه ویدیوی مجزا در موردش مفصل صحبت میکنیم. فقط این رو بدونید که 22 سال فعالیت داشت و از 23 اسفند 1335 فعالیتش به صورت علنی و رسمی شروع شد. وقتی که به انقلاب‌ها تو سراسر جهان نگاه می‌کنیم، مثل انقلاب کبیر فرانسه، مثل انقلاب اتحاد جماهیری شوروی و سایر انقلاب‌ها، می‌بینیم که درصد خیلی کمی از مردم تو این انقلاب‌ها
و سقوط حکومت‌ها شرکت داشتند. درصد خیلی کمی، مثلا 2%، نهایت 5% جمعیت یک کشور. پس با این تفاصیل انقلاب 57 در ایران یه انقلاب عادی نبوده. حکومت پهلوی تو اون زمان ارتش بزرگ منطقه را در دست داشت. یه دستگاه امنیتی قوی رو در اختیار داشت. درآمد میلیون دلاری از نفت رو داشت و ساقط کردن چنین حکومتی ظرف چندین ماه عجیبه. آیا مسائل اقتصادی، فرهنگی وجود داشته یا نیروهای حکومتی در سرکوب دچار ضعف بودن یا سایر دلایل؟ باید بگیم احتمالاً تک تک این دلایل میتونه هر چند کوچیک ولی مؤثر باشه. تو بحث اقتصادی اگه بخوایم وارد بشیم، تو اون زمان یعنی سال 1352، 5 سال قبل انقلاب، قیمت نفت چند برابر میشه و به تبع پول زیادی به ایران میرسه و همین باعث تورم میشه. تورم 2 رقمی که تو تاریخ ایران اتفاق نیفتاده بود. سال 1356 برای اولین بار تورم ایران شد 20%. اما 1 سال بعدش حکومت تونست تورم رو مهار کنه و آوردش روی 10% و این نتیجه خیلی خوبی بود. تو بحث فرهنگی هم میشه گفت که اعتراضات خیابونی اون اول با بهونه کشته شدگان اعتراضات قبلی کلید میخورده. چجوری؟ اینجوری که اوایل که با 40م سید مصطفی خمینی پسر رهبر انقلاب 57 شروع شد. این شد که اعتراضات زیاد شد و مردم هر 40م به 40م درگیری ها رو شروع میکردن. این 40م یه چند تا کشته داشت. بعد 40م دیگه برای اون کشته ها اعتراضات برگزار میکردن و این داستان ادامه دار شد تا ماجرای سینما رکس آبادان اواخر مرداد 1357. اتفاقی که باعث کشته شدن و زنده سوختن چند صد نفر آدم شد. همون اتفاقی که به قولی بنزینی شد روی آتیشه انقلاب، در صورتی که اون ماجرا اصلاً ربطی به حکومت و ساواک و غیره نداشت، ولی معترضی میگفتن که نه، کار خودشونه. تو این جریانات یه سری هستن که فکر میکنن برخی احزاب که مخالف شاه و حکومت پهلوی بودن مردم رو برای اعتراضات سازماندهی مدیریت کردن. برخی حزب‌ها مثل حزب توده، فداییان خلق، مجاهدین خلق و سایر احزاب. اما باید بگیم که همه اینها تو دهه 50 دیگه علنا قدرتی نداشتن. یعنی داشتن ولی خیلی کم شده بود. مثلا تو فداییان خلق با مرگ حمید اشرف رهبر این حزب، کلا این حزب چند تیکه شده بود. تو مجاهدین خلق هم همین صورت، کلا دچار مشکلات داخلی بودن و اصلا آقای مسعود رجوی رهبر مجاهدین خلق زندان شده بود. در کل اینها دیگه با وجود ساواک دیگه زور قبلی رو نداشتن. اما یه گروه مونده بود، یه گروه که هنوز دم و دستگاه و تشکیلات خودشون رو داشتن. کدوم گروه رو میگیم؟ گروه روحانیون. درسته، روحانیون بودند، روحانیون مخالف شاه که تعداد زیادی هم نداشتن و این طلبه های تازه نفس و تندرو بودند که شروع به راهپیمایی میکردن و ذوق شوق انقلاب داشتن. اما مورد دیگه انقلابی هایی بودن که به قولی خستگی ناپذیر بودن. میگفتن که بقیه رفتند پس منم برم به خیابونا و همین میشه که جمعیت با وجود زد و خورد، با وجود کشتار، با وجود زندان باز هم داره روز به روز زیادتر میشه و این نشون از یه مدل رهبری عجیب و غریب میده که چجور تونسته مردم رو توی خیابونها نگه داره. اونا تو تعداد بالا، گفتیم که 10% جمعیت یک کشور که برای انقلاب خیلی. در واقع ما در انقلاب 57 در کنار سایر دلایلی که گفتیم یه نوع رهبری دیدیم که تو اون زمان به مردم نوید آینده رو میداد. نویدی از آینده که در اون
از کارگر و سطح عادی تا اون بالاها میتونست خودش رو در اون آینده تصور کنه. برای همین بود که وایسادن تا انقلاب بشه و اینقدر زور زدن تا انقلاب بشه و انقلاب هم شد. Shahanshah over again those 37 years. What would you have done differently? When I committed, I think, the mistake of changing the Al-Muzaffar government and precipitate the liberalization program, something had gone wrong. And this is what... تو 26 دی 57 شاه به همراه خانواده‌اش ایران رو ترک کرد و 18 ماه بعدش هم بر اثر بیماری تو مصر درگذشت.